الو من متیوام خوش اومدید به ویدیو. احتمالاً ما یه چند وقتی درست ندیدید. خب عذرخواهی می‌کنم بابت این موضوع. امروز ویدیو آنباکسینگ داریم. قبل از شروع ویدیو حتما یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید، این پایین هستشو سابسکرایب کنید و اینستاگرام من که اینجا هستش برین فالو کنید و بریم سراغ ویدیو. جدیدترین نسخه آیپد پرو و بهترین نسخه‌شه که با خیلی سختی تونستم تهیه کنم. شما گریه کردیم براتون خریدن، ما کند زحمت کشیدیم قبل از هر چیز باید بهتون بگم که این وای فای و سلولار هم داره و خب قیمت سلولارش از وای فایش بیشتره. قیمت این بودن تو بازار 70 میلیونه، 70 تا 80 میلیون هستش. من 512 وای فای 512 دیگه 12.9 اینچی وای فای سلولار رو گرفتم که البته نسخه‌های دیگه هم داره که با قیمت‌های متفاوت‌تری می‌فروشن و خب اگر دوست داشتین که حتما آیپد تجربه کنیم میتونیم با قیمت‌های پایین‌تر رو داشته باشیم. ولی خب چون من خواستم کار گرافیک شروع کنم دیگه از این دوست قولمون شروع کردم. حالا بریم بازش کنیم ببینیم توش چیه. خیلی کامفتبل باله. خدایی هست. واو من چیز کله‌ایه. خیلی باله. این دوربینشه، این صفحه نمایشگر یه جوری هم نیفتادم. اینم دوربین صفحه نمایشگر بازشون. خیلی خوبه، خیلی بزرگه واقعا. حالا تا این روشن بشه من دارم سویه اینه دیگه من یه جورم ببینم تو این مثلا چیه. خب تو این بزنه زمان اول که من این 120 هرتز بودنش خیلی مشخصه. این به وای فای وصلم شد. دود واقعا خفنه، واقعا خفنه. باشه این صبر کنم تا خودش چیز شه. این حالا بذاریم اینجا تا ستاپ شه. این سراغ داخل چنده چی داره. این که قاعدتا اینه که میشه اسم ته پراید کسی خواستش بیاد بگیرش بیاد. و خب این آداپتور جدید اپله، یعنی آداپتور جدید که نه آداپتور اپله که از تو این سری حذف نشد. یعنی میشه آیفون و اینا چون حذف شده انتظار داشتم خوب از تو اینا حذف شه و نوشته بود که حذف نشده ولی خب دیگه خوبه دیگه، ما که راضی. اینم سیمش حالت کنافی داره، اگر بتونه این حالت کنافی داره. جالبی این آیپد اینه که پورتی که به پشت خود آیپد میخوره تایپ سی، یعنی بتونم اینو دوزارم. خیلی عجیبی که بهتره دیگه بالاخره تو میتونی الان به همه چی وصلش کنی، همه جور حرکتی میتونی باش بزنی. اینم که خب انشالله طویله به اندازه کافی. چون فیس آیدی میخواد بیشتر. این از آیپد پرو 2022. خب این که ستاپ شد هیچ. اینو بیارم سر جاش خاموشش کنم. دکمه خاموشش اینجا زنگو. این داداشمونو باز کنیم. اپل پنسل سکند جنریشنه. با هم ASMR ریز بریم.
والا چیز بزنم توی این بزنم واو چقدر قشنگ تو دست میاد چیه آها این بزنمه کانتینیو سابسکرایب یادم اینجا بعد یه چیزی جدیدی که توی این اپل پنسل 2 و بالاخره آیپد پرو نسل جدید هستش که شما میتونید رو اپ ها بری و اون خودش بعد از که روش کلیک کنید کار میشه. اوه اینجا کسی به بدهکار بودن. این از این من یه کیس هم برای این گرفتم. اینه خیلی گندست میشه. عالی شد. چه سختی آقا قبول شد. اینو حیفم اومد نگم ولی خیلی کارو بهش یاد میده. این بود از آنباکسینگ آیپد پرو نسل 6. خیلی خوشحال میشم بقیه ویدیو یوتیوب ما رو نگاه کنید. اون پایین هم هست تا ویدیو دیگه.